أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سیرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در ارتباط با جنگ‌ها یا غزوات عنوان می‌شد. در همین زمینه امروز به ذکر غزوه حنین خواهیم پرداخت. این غزوه در ماه شوال سال 8 هجری رخ داد. آن را غزوه حنین می‌نامند، زیرا حنین نام روستایی است میان مکه و طائف که تقریباً 26 کیلومتر با مکه فاصله دارد. این غزوه در همان مکان رخ داد. از این رو آن را غزوه حنین نامیدند. قبیله بزرگی که در این غزوه شرکت داشت هوازن بود. از این رو آن را غزوه هوازن نیز می‌نامند. برخی نیز آن را غزوه اوتاس نامیده‌اند، زیرا بخشی از سپاه دشمن پس از فرار از حنین به دره‌ای به نام اوتاس رفت و مسلمانان با رسیدن با آنجا دشمن را شکست دادند. بنابراین برخی این نام را برگزیدند، در حالی که اکثر نویسندگان سریه اوتاس را جداگانه ذکر کردند. ذکر غزوه حنین در قرآن کریم چنین آمده است: لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم. یقینا خداوند متعال در بسیاری از میدانها شما را یاری کرده است و به ویژه در روز حنین، زمانی که کثرتتان شما را به تکبر انداخت. پس آن کثرت هیچ سودی به حال شما نداشت و زمین با همه وسعتش برای شما تنگ شد. سپس عقب گرد کرده و گریختید. سپس خداوند متعال آرامش خود را بر پیامبرش و بر مؤمنان نازل کرد و لشکریانی فرستاد که شما آنها را نمی دیدید و کسانی را که کفر ورزیدند عذاب داد و این چنین است جزای کافران. سپس بعد از آن خداوند متعال توبه هر کس را که بخواهد میپذیرد و خداوند بسیار آمرزنده و بارها مهربان است. دلیل این واقعه این بود که وقتی مکه فتح شد و تا آن زمان قبایل بزرگ عرب یا اسلام آورده بودند یا در اطاعت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در آمده بودند، اما بنو هوازن و بنو ثقیف که در نزدیکی مکه ساکن بودند و قبایلی بسیار سرکش و جنگجو بودند، نه تنها اطاعت را نپذیرفتند بلکه سران آنها گرد هم آمدند و گفتند محمد صلی الله علیه و آله و سلم با فتح مکه قبایل عرب را مطیع و فرمانبردار خود ساخته است. اکنون قطعاً به سوی ما پیشروی خواهد کرد. پس بهتر است پیش از آن که او به سوی ما بیاید ما خود به او حمله کنیم. خودشان چنین تصور کردند و همچنین گفتند که محمد
صلی الله علیه و آله و سلم تا کنون با مردمی ناآزموده روبرو شده است و هنوز با ما روبرو نشده است. با بنو هوازن، قبیله ثقیف و همه جنگجویان قبیله نصر و جشم نیز گرد آمدند. از قبیله سعد بن بکر و بنو هلال نیز برخی افراد جمع شدند. از برخی روایات برمی آید که بنو هوازن در واقع از مدتها پیش برای مقابله با مسلمانان آماده شده بودند، زیرا وقتی دیدند که محمد صلی الله علیه و آله و سلم به تدریج یهودیان و دیگر قبایل را نیز مطیع خود می کند، نگران شدند که مبادا بتپرستی از میان برود و محمد صلی الله علیه و آله و سلم با یارانش بر همه غالب شود. پس لازم است راه او را سد کنند. بنابراین برای این منظور آماده شدند و به رهبری عروه بن مسعود هیئتی به سوی شهر جرش اردن فرستادند تا از آنجا اسلحه و تجهیزات جنگی تهیه کنند. آگاهی از این آمادگی های بنو هوازن زمانی حاصل شد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای فتح مکه از مدینه به سوی مکه حرکت کردند و گروهی را به عنوان پیشاپیش لشکر فرستادند. این پیشقراول یکی از افراد هوازن را دستگیر کرد که جاسوس بود و برای مراقبت از مسلمانان از سوی هوازن گماشته شده بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وقتی از او پرسیدند و به خوبی تحقیق کردند، او گفت که بنو هوازن سپاه بزرگی گرد آوردند و بنو ثقیف را نیز با خود همراه کردند و هیئتی با تجهیزات سنگین و اسلحه به سوی جرش فرستادند. بنو هوازن در همین آمادگی ها بودند که مکه بدون مقاومت خاصی به آسانی فتح شد و به همین دلیل هوازن در غرور قدرت خود تصمیم گرفتند که خود برای مقابله با محمد صلی الله علیه و آله و سلم و یارانش بیرون آیند و همان گونه که گمان می کردند ما هستیم که می توانیم مسلمانان را مغلوب و نابود کنیم. همه این قبایل مالک ابن عوف جوانی 30 ساله از قبیله هوازن را به عنوان فرمانده و سردار خود برگزیدند و سپاهی 20,000 نفری آماده حرکت به سوی حنین شد. سردار بنو هوازن مالک ابن عوف برای آمادگی این جنگ گامی برداشت که شاید در تاریخ عرب بی سابقه بود و آن اینکه فرمانده به هر فرد از هر قبیله دستور داد که برای جنگ تنها از خانه بیرون نیاید، بلکه همسر و فرزندان و حتی اموال و دامهای خود را نیز همراه بیاورد و هدف او این بود که هر سرباز سپاه با تمام وجود و مردانگی بجنگد، زیرا در ذهنش این بود که راه فراری ندارد، چون همسر و فرزندان و اموال و دامهایش همه با او هستند. در این جنگ ذکر پیرمردی به نام درید بن سمه نیز آمده است که با هوازن بود. نوشتند که در قبیله جوشم مردی به نام درید بن سمه بود که بیش از 100 سال سن داشت. او پیرمردی بود که بیناییش را از دست داده بود و توان جنگیدن نداشت، اما با تجربه و به فنون جنگی آشنا بود. در گذشته به شجاعت و اسب سواری شهرت داشت. او را نیز با خود بردند تا از تجربه و مهارتش بهره‌مند شوند. وقتی مالک ابن عوف با مردم توافق کرد که به سوی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حرکت کنند و مردم اموال، زنان و فرزندان خود را همراه بردند تا به دره اوتاس رسیدند و اردو زدند، پیرمرد درید بن سمه پیاده شد و زمین را با دست لمس کرد و گفت شما در کدام دره هستید؟ گفتند دره اوتاس. گفت اینجا برای اسب سواری جای خوبی است، از نظر سختی مشکلی ندارد، آنقدر نرم است که سم اسبها فرو رود
اما چرا صدای گریه کودکان و صدای شتران، الاغ‌ها، بس‌ها و گاوها را میشنوم؟ مردم پاسخ دادند به دستور مالک ابن عوف همه کودکان، زنان و دامها را همراه آورده ایم. درید به مالک گفت تو سردار قوم خود هستی و اثر امروز بر روزهای آینده باقی میماند. چرا این کودکان، شتران، الاغ‌ها، بس‌ها و گاوها را همراه آورده ای؟ او پاسخ داد میخواهم پشت هر مرد خانواده اش باشد تا با دشمن مردانه بجنگد. درید گفت این نظر بسیار اشتباهی است. به خدا سوگند تو فقط چوپانی بلدی، یعنی گفت تو از جنگ چیزی نمیدانی. سپس گفت آیا جماعت شکست خورده چیزی باز می‌یابد؟ بدان که در جنگ تنها نیزه و شمشیر مرد به کار می آید و اگر نتیجه جنگ به زیان شما باشد از زن و فرزند و مال خود محروم می شوید. ای مالک، چرا سپاه هوازن و اسبها را جلو نفرستادی؟ اموال، زنان و کودکان را به قلعه‌های قوم بفرستید و سپس سوار بر اسبها با آنان بجنگید و پیاده نظام میان اسب سواران باشد. اگر پیروز شدید این زنان و کودکان و اموال به شما ملحق می شوند و اگر شکست خوردید نزد آنها باز می گردید و اهل و عیال و دامهایتان نجات می یابند. مالک ابن عوف گفت به خدا سوگند چنین نخواهم کرد و تصمیم خود را تغییر نمی دهم. تو پیر شده ای و عقلت را از دست داده ای. درید گفت ای گروه هوازن، به خدا سوگند این نظر صحیح نیست. این مرد زنان شما را بی آبرو خواهد کرد و شما را به دشمن تسلیم می کند و خود به قلعه‌های سقیف پناه خواهد برد. پس بازگردید و او را رها کنید. بدین گونه او توصیه به نجنگیدن کرد. در این هنگام مالک که سردار بود شمشیرش را بیرون آورد و گفت ای گروه هوازن، به خدا سوگند باید از من اطاعت کنید وگرنه همه بار خود را بر این شمشیر میگذارم و آن را در سینه ام فرو میکنم، یعنی خودکشی میکنم. بنو هوازن با هم مشورت کردند و گفتند به خدا سوگند اگر از مالک نافرمانی کنیم خود را خواهد کشت، در حالی که او جوان است و حدود 30 سال دارد و درید تنها میمانیم و با درید پیر نمیتوان جنگید. با مالک توافق کنید. همین شد. مالک از درید پرسید آیا نظر دیگری هم داری؟ درید گفت بله، افراد خود را در کمینگاه ها پنهان کن تا یاریت کنند. اگر دشمن به شما حمله کرد آنها از پشت به دشمن حمله می کنند و شما با یارانتان دوباره حمله کنید و اگر حمله کردید هیچ کس عقب نشینی نکند. در آن هنگام مالک به یارانش گفت که در دره‌ها و دامنه‌های کوه پنهان شوند و حمله نخست را ناگهانی انجام دهند تا بتوانند سپاه اسلام را شکست دهند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز از آمادگی بنو هوازن آگاه شدند که شرح آن چنین است. پیشتر نیز بیان شد که در مکه خبر این وقایع رسید. پس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای بررسی اوضاع سپاه هوازن حضرت عبدالله بن ابی حدرد اسلمی را فرستادند. یکی آن جاسوس خبری داده که بود که اسلحه جمع می شود. اکنون که این آمادگی ها انجام شد بار دیگر آن حضرت فردی را فرستادند تا خبر بیاورد که عبدالله بن ابی حدرد اسلمی بود. او وارد سپاه هوازن شد و در میان آنها رفت و آمد کرد و هر گونه اطلاعاتی جمع‌آوری نمود. 1 یا 2 روز در میان آنها ماند تا اینکه سخنان مالک را نیز شنید که برای تقویت روحیه یارانش می گفت محمد صلی الله علیه و آله و سلم تا کنون با هیچ قومی که با فنون جنگی آشنا باشد نجنگیده است. او با جوانان قومی جنگیده که از جنگ چیزی نمی دانستند. پس بر آنها غالب شد.
پس وقتی صبح شد ردیف زنان و دامها را پشت سر خود قرار دهید و ناگهان حمله کنید و غلاف شمشیرهایتان را بشکنید و با 20,000 شمشیر بی غلاف بجنگید و مانند حمله یک مرد حمله کنید و بدانید که پیروزی از آن کسی است که نخست حمله کند. سپس عبدالله بن ابی حضرت نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمد و همه اخبار را گزارش داد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ناچار به آمادگی برای مقابله شدند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پیش از حرکت از مکه برای مقابله با بنو هوازن بررسی کردند و دیدند که با توجه به جنگ پیشرو سپاه اسلام تجهیزات جنگی اندکی دارد. برای جبران این کمبود آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم از صفوان بن امیه رئیس ثروتمند مکه که هنوز مشرک بود مقداری اسلحه به عنوان قرض خواستند. او گفت آیا می‌خواهید اموالم را به امانت بگیرید یا غصب کنید؟ آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند نه، ما آن را به امانت می‌خواهیم و برای بازگرداندن آن ضمانت می‌دهیم. او پذیرفت و صد زره داد که همراه آن کلاه خود و سپر نیز بود. طبق برخی روایات برای انتقال این اسلحه شتر نیز داد. پس از جنگ برای بازگرداندن زره ها به صفوان برخی از آنها کم بود. چون ضمانت بازگرداندن داده شده بود پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به صفوان فرمودند قیمت آنها را بگیر. اما اکنون صفوان همان صفوان نبود که هنگام دادن زره ها بود. صفوان در جنگ حنین همراه بود اگرچه هنوز مشرک بود و پس از واقعه حنین اسلام آورد. پس وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند قیمت زره ها را بگیر، صفوان گفت لا یا رسول الله، لأن فی قلب اليوم ما لم یکن یومئذ. نه یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، زیرا حال دلم امروز همان حال آن روز نیست. از گرفتن امتناع کرد. همچنین آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم از پسر عموی خود نوفل ابن حارث نیز 3,000 نیزه قرض گرفتند و فرمودند میبینم که این نیزه ها را در پشت دشمن فرو میبرم. در این سخن ایشان خبر از آن بود که دشمن شکست خورده و گریخته به تلفات سنگینی خواهد داد. همچنین از ابن ابی ربیعه نیز مقداری اسلحه قرض گرفتند. جلوه‌ای از اخلاق عالی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم قابل توجه است که ایشان صلی الله علیه و آله و سلم مکه را فتح کرده بودند و این قوم مغلوب بود و طبق قوانین و رسوم جنگی فاتح مالک اموال قوم مغلوب میشد. اما اکنون که برای جنگ به اسلحه نیاز بود هر اسلحه‌ای را به امانت گرفتند و با این وعده که هر چه میگیرم همان را باز میگردانیم. همچنین از برادر ناتنی ابو جهل عبدالله بن ابی ربیعه 30 تا 40,000 درهم قرض گرفتند. در روایات آمده است که او در روز فتح مکه مسلمان شد. طبق روایتی آن حضرت از 3 نفر از قریش قرض گرفتند. از صفوان بن امیه 50,000 درهم، از عبدالله بن ابی ربیعه 40,000 درهم و از حویتب بن عبدالعزا 40,000 درهم قرض گرفتند. این جمعاً 130,000 درهم می شود. طبق برخی روایات قرض نقدی را در زمان فتح مکه برای کمک به صحابه نیازمند گرفتند که میان آنان تقسیم کردند و به هر نفر حدود 50 درهم دادند و طبق روایتی این مبلغ برای پرداخت دیه مقتولان بنی جزیمه
به عنوان قرض گرفته شد. ممکن است آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم برای نیازهای مختلف این مبلغ را به عنوان قرض گرفته باشند که شامل کمک مالی و پرداخت دیه ها بوده است. خداوند بهتر می‌داند. والله اعلم. بقیه جزئیات را انشالله بعداً بیان خواهم کرد. پس از نماز جنازه غیابی برای 2 نفر نیز خواهم خواند. یکی متعلق به جناب خواجه مختار احمد بت است که فرزند جناب خواجه عبدالرحمن سیالکوتی بودند. ایشان در روزهای اخیر در سن 92 سالگی وفات یافتند. انا لله و انا الیه راجعون. در سیالکوت متولد شدند. تحصیلات حقوقی کسب کردند و سپس وارد نیروی هوایی شدند و در رسالپور آموزش دیدند و تا سال 1974 میلادی به عنوان افسر حقوقی در نیروی هوایی پاکستان خدمات برجسته‌ای انجام دادند. در همان سال همراه با دیگر افسران احمدی از کار برکنار شدند. در دوره بسیار حساس آشوب‌های 1974 میلادی علیه جماعت احمدیه تحت راهنمایی حضرت خلیفة المسیح الثالث رحمه الله تعالی در کمیسیون حقوقی جماعت خدمت کردند و در تلاش‌های جماعت با وزیر اعلی پنجاب حنیف رامای نیز دیدار داشتند. با حضرت میرزا بشیر احمد رضی الله عنه و حضرت چودری ظفرالله خان رضی الله عنه ارتباط عمیقی داشتند و در تهیه جلد اول Essence of Islam نیز به حضرت چودری ظفرالله خان کمک کردند. در سطح مرکزی به عنوان مدیر بنیاد فضل عمر و سالها در دارالقضای ربوه به عنوان قاضی خدمت کردند. من نیز مدتی در قضا با ایشان همکاری داشتم. بسیار صاحب نظر و انسان فروتنی بودند و همیشه با خلافت ارتباط داشتند و بعدها نیز با من ارتباط نزدیکی داشتند. در سال 2002 میلادی به کانادا مهاجرت کردند و در آنجا به عنوان امیر منطقه‌ای خدمت کردند. اهل نماز و تلاوت قرآن کریم و در فداکاری مالی پیشگام و احمدی مخلص و فدایی بودند. زندگی ایشان نمونه عالی و وفاداری، فروتنی و اخلاص نسبت به خلافت بود. از بازماندگان همسر، 1 دختر و 2 پسر و نوه‌ها و نتیجه ها هستند. همسر ایشان خانم امةالغیوم دختر جناب غلام احمد اختر مرحوم هستند. جناب غلام احمد اختر در راه آهن در سمت مدیر بودند و در دوران حضرت خلیفة المسیح الثانی پس از بازنشستگی مدتی ناظر اعلی نیز بودند. در سخنرانی‌های حضرت خلیفة المسیح الثانی نیز در بخش امنیت خدمت می‌کردند. به هر حال خانواده‌ای خدمتگزار بودند. ایشان پدرزن جناب دکتر زاهد خان رئیس هیئت قضای بریتانیا هستند. دختر جناب خواجه خانم عایشه خان می نویسد: من همیشه او را مطیع خلافت یافتم. تربیت هر 3 فرزند را بر همین اساس انجام داد. به ما گفت که جز اطاعت جماعت و خلافت هدف دیگری در زندگی نداشته باشیم. حتی پس از پایان ناگهانی شغل نیروی هوایی در سال 1974 میلادی و عدم موفقیت چندان در وکالت خصوصی، هرگز صبر و توکل کامل بر خداوند متعال را رها نکرد. هرگز دست نیاز به سوی کسی دراز نکرد و نیازهای خود را فقط در بارگاه خداوند متعال مطرح می کرد. می گوید از زمانی که به یاد دارم او را اهل عبادت و مشارکت در همه کارهای نیک دیدم.
همیشه در ابتدای ماه اعانه میداد و اگر پول داشت پیشا پیش اعانه میداد. در روابط بسیار پیشگام بود. ارتباطش با خلافت نیز چنان که گفتم غیر عادی بود. به نظام جماعت هم بسیار پایبند بود و دیگر برادرانش نیز با نظام جماعت و خلافت بسیار با اخلاص ارتباط دارند. پدرشان نیز همینطور بود، چون وی تربیتش را انجام داده بود. پس این خانواده به فضل خداوند متعال بسیار وفادار هستند. همسر ایشان نیز همان گونه که گفتم دختر جناب اختر است و این نیز خانواده‌ای خدمتگزار است. به هر حال به سبب تربیت این دو همسر و شوهر، فرزندان نیز با جماعت با اخلاص ارتباط دارند و خدمتگزار هستند. خداوند به فرزندان توفیق دهد که نیکی‌های ایشان را ادامه دهند و با مرحوم مغفرت و رحمت فرماید. دومین نماز جنازه مربوط به خانم سعید بیگم، همسر آقای نظیر احمد از هند است. ایشان نیز در روزهای اخیر در سن 75 سالگی وفات یافتند. انا لله و انا الیه راجعون. به فضل خداوند متعال موصی بودند. از بازماندگان همسر 3 دختر و 4 پسر هستند. جناب طاهر احمد طارق، معاون ناظر اصلاح و ارشاد قادیان، فرزند ایشان است. به عنوان نماینده جماعت به اینجا آمده بودند. جناب طاهر احمد در انگلستان بودند که در غیاب ایشان مادرشان وفات یافت. بنابراین نتوانستند در نماز جنازه شرکت کنند. این نیز خانواده‌ای خدمتگزار است. پسر کوچکترشان برادر خانم طاهر، آقای شبیر احمد نیز معلم سلسله هستند و دخترشان نیز همسر مبلغ سلسله جناب جبار است. 2 پسر دیگر نیز خدمتگزار جماعت هستند. خانواده‌ای بسیار خدمتگزار است. خداوند متعال با ایشان با مغفرت و رحمت رفتار فرماید. جناب طاهر احمد طارق می نویسد که مادرشان طی 25 سال گذشته به بیماری تنفسی مبتلا بودند و با صبر و وقار فراوان دوران بیماری را سپری کردند. هیچ شکایت و گله‌ای نداشتند. ایشان اهل چارکوته، جوری، جامو و کشمیر بودند. نفوذ احمدیه در خانواده ایشان از طریق حضرت قاضی محمد اکبر بتی، صحابی حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام صورت گرفت و احمدیه در خانواده ایشان گسترش یافت. بسیار دیندار و اهل نماز و روزه بودند. تحصیلات کمی داشتند، اما از کودکی هنگام غروب دعاهای قرآنی، اشعار حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام، احادیث و قصه های انبیا را برای ما می‌خواندند. طبیعتی بسیار پاکیزه داشتند. معاشرتی و با همه بستگان با محبت و مهربانی رفتار می‌کردند. به خلافت و نظام سلسله بسیار محبت داشتند و با علاقه خود ما را وقف کردند و همواره به ما توصیه می‌کردند که وقف را حفظ کنیم. ما را هر روز برای یادگیری قرآن کریم آماده می‌کردند و همچنین به آموزش دنیوی توجه داشتند. همه فرزندان را به تحصیلات عالیه تشویق کردند.
خداوند با ایشان با مغفرت و رحمت رفتار فرماید. آمین. اللہ تعالیٰ ان سے مغفرت و رحم کا سلوک فرمائے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.